وضعیت شهر قرمز است. الان وضعیت کرونا شهرمون چطوره؟ که زیاد شد. قرمزه. کار کنیم از قرمزی در رعایت کنیم. وضعیت قرمز هم که به این معناست که شیوه نامه های بهداشتی برای مقابله با کرونا باید همچون روزهای اول شیوع این بیماری سفت و سخت رعایت شود. خب تو وضعیت قرمز یکم باید بیشتر رعایت بکنیم. خیلی وضعیت آبی و سفید یکم آدم خاطر جمع‌تره، به هر حال وضعیت شهر بهتره. فعلا رعایت کنیم دیگه، تا جایی که میتونیم بیرون نیایم. نسبتاً نه، کلا باید رعایت کنیم. ولی خدایش سخته، مردم خسته شدن. همینطور، ولی سلامتیمون مهم‌تره. جناره دیگه. اگر میگوییم وضعیت شهر قرمز است، دیگر نباید شاهد تجمعات باشیم. از همشهری ها خیلی بستری هستن، ظرفیت تحلیل تقریبا تکمیل شده. از همشهریان عزیز تقاضا دارم که با رعایت پروتکل ها همچنان تو خونه بمونن، از سفرهای غیر ضروری اجتناب بکنن تا انشالله بتونیم که این پیک هم پشت سر بذاریم. تالارها، رستورانها، پارکها و بوستانها موظف تعطیلی هستند، اما انگار فقط روی کاغذ. به نظرتون این شلوغی پارک مناسب وضعیت قرمز هست؟ نه واقعا نه. اگه فاصله نباشه که نه دیگه، همه ما مریض میشیم. استاندار میگوید ما الان میانگین رعایت پروتکل‌های بهداشتی در کشور الان 48%، و در استان ما با 10% بالاتر از میانگین کشوری رو مرز 58%. خب زمانی که رعایت پروتکل‌ها اینقدر کاهش پیدا میکنه، به 58% میرسه، طبیعتاً همینطوره که ما میزان ابتلامون میتونه بالا بره. خستگی ما از رعایت پروتکل‌ها نشانه ضعف ما در برابر کرونا است. فشار دیگه ماک میزنه. همین اون خسته نشین، از ماسک زدن خسته نشین تا کرونا تموم بشه. تا شکست کامل کرونا نباید پا پس بکشیم. تابستون، هوا خوبه، عصر پارک دلچسبه، اما کرونا است. چاره جز رعایت کردن 100% نداریم و لازمه در این وضعیت قرمز فقط برای ضروریات از منزل خارج شیم. مینا حبیبی مقدم، خبرگزاری صدا و سیما، بیرجند.